دوستای عزیز گلم سلام. برای درمان قطعی، سرماخوردگی، گلودردی و سرفه 2 گیلاس انجیر خشک را اضافه کنید. قاشق چایخوری دارچین را اضافه کنید. 5 دقیقه بعد که شیر جوش آمد منقل را خاموش کنید و حال امی انجیر را که شیر میکس کنید. بگذارید شیر و انجیر از داغی بیفته. عسل را علاوه کنید. دوستان عزیز گلم یک بار امتحان کنید، عاشقش میشید، معجزه میکنه. هر روز از این براتون آماده میکنید و می نوشید.